انسان مسلمان هرگز به دنبال اینطور فکر نکنه که من انسانی هستم نجات شده و تزکیه شده و دیگر در خطا واقع شده. به دلیل از اینکه الله متعال صفت یک عده از مردمان کسانی را که برای حق نیستن و الله متعال موقف از اونها را تایید نمیکنه، در قرآن کریم از اونها برای ما بازگو میکنه، میگه الم تر الی الذین یزکون انفسهم، آیا شما ندیدین کسانی را که اونها به دنبال تزکیه نفس خود هستن و خود را پاک معرفی میکنن و خود را بیگناه معرفی میکنن و خود را دور از خطاها معرفی میکنن، در حالی که بل الله یزکی من یشاء، بلکی الله هست که کسی را خواسته باشه چی میکنه؟ تزکیه میکنه. و وقتی که الله متعال یک کسی را تزکیه کرد، شکر و انسان در نعمت و فضل بیشتر الله متعال واقع شده و نیاز ازی داره که شکر و نعمت الله متعال را بیشتر بکنه و در تلاش بر اصلاح خود بیشتر باشه. انسان مسلمان پس این نکته را مد نظر داشته باشه که یکی از بارزترین خصوصیات نفس انسانی جستجو کردن عیوب دیگرا و غافل شدن از عیوب خود هست. همیشه ما به دنبال ازی باشیم که من کدام خطاهای دارم و این خطاها را از خود چگونه دور بکنم. در مورد دیگرا چه رقم برخورد بکنیم؟ اول اصلا به دنبال عیوب دیگرا نباشیم. و اگر یک انسان را دیدی هم که خطا کرد، اگر این خطاش علنی بود، وظیفه ما می هست که دعوت هم بکنیم. و اگر اینمی خطایی که کرده قابل توجیه بود، در یک روایتی میگه که رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه شما به برادر مسلمانتان عذر بتراشین. حتی در حدیث میگه که تا 70 عذر هم به برادر مسلمانتان چی بکنین؟ بتراشین. وقتی خودتان مرتکب خطا شدین، به دنبال عذر تراشیش نباشین. بگین که نمی کار خطای هست، تا زمانی که شما به خطا اعتراف میکنین، انگیزه بر ترک گناه در شما ایجاد میشه. اگر به دنبال توجیه خطاهایتان بودین، باز اصلاح نمیشین. خیلی از مردم هستن در گناهان بسیار جدی و خطرناک واقع هستن، آماده اعتراف کردن برای گناه نیستن، به همین خاطر در همون گناه غرق شده میرن. و خصوصیت گناه همی هست، مثل یک لجنزار وارث، مثل یک لجنزار کثیف. ولی بعد از آبها دیده باشین که وقتی با گل زیاد خلط میشه، پای یک نفر که در او بمانه، بزدگاه او رو زود کشیدن نمیتونه. خیلی از جوان ها هستن گاهی وقتا میان که مثلا ما در فلانی کار واقع شده، ما نمیتونیم خود ازش دور بکنیم. دلیلش چیست؟ دلیلش ایست که اونا در یک گناه و خطایی که واقع بودن، اونمور گناه و خطا نمیدونستن. تا زمانی که همونطور پیش رفتن حالا تا نزدیک به گلو در گناه غرقن، حالا هرچی که میکنن خود از این گناه کشیدن نمیتونن، برشان خیلی سنگین میشه. در حالی که اگر شما ابتدا هم در یک گناه واقع شدین و معترف باشین که گناه و خطا هست، با آسانی خود نجات داده میتونین. مقدمات گناه را یک نفر انجام اگر بده، خود ترک کردن از او خیلی ساده است، اما اگر در گناه غرق شد، بعد از او خیلی برش سنگین میشه. و همین خاطر خیلی از مردم میانه میگه که والا مثلا من توبه کردم، بعدم در گناه واقع شدم، باز توبه کردم. به خاطر چی؟ به خاطری که این نفس خود را به گناه عادت داده. بیخی چرا نفسش به گناه عادت پیدا کرده؟ به دلیل از اینکه از ابتدا معترف به گناه بودن از او نبود، تو به عنوان گناه نمیشناخت، به عنوان گناه با او تعامل نمیکرد. میگفت خیره، یک رقمی برای خود بهانه جور میکرد. این بهانه را در مورد عملکردهای خود ما نباید داشته باشیم. در مورد یک برادر مسلمان خود اگر بهانه هم میتراشیم، درست است. چرا؟ به خاطر اینکه اصل امی هست که ما در مورد برادر مسلمان خود گمان چی داشته باشیم؟ گمان خیر داشته باشیم.